امروز میخوایم ببینیم که مولتی بند کمپرسور چیه، چه کاری انجام میده و ما چطوری میتونیم ازش استفاده بکنیم. برای کسایی که منو نمیشناسید، من بیژنم و داخل این کانال آموزش‌های مرتبط با میکس و مسترینگ، آموزش FL استودیو، تنظیم، آهنگسازی و هر چیزی که مربوط بشه به این زمینه میذارم. اگه دوست داری میتونی کانال منو سابسکرایب کنی تا وقتی که ویدیو جدید میذارم مطلع بشی و ویدیوهای جدیدو ببینی. خیلی خوب، خیلی سریع بریم سراغ مولتی بند کمپرسور. این چیزی که اینجا میبینید، یعنی این پلاگینی که اینجا میبینید، یک مولتی بند کمپرسور خیلی معروف از شرکت فاب فیلتر. کلا فاب فیلتر همه پلاگیناش خفنه. اینو بگم که پیش نیاز این ویدیو آموزش کمپرسوره که این بالا کارتشو میذارم. اگه اونو ندیدید حتما اونو ببینید بعد بیاین سراغ این ویدیو، چون این بخش خیلی زیادیش مربوط میشه به کمپرسور و من تمام چیزایی که اونجا گفتم و دیگه الان دوباره تکرار نمی کنم، فقط خیلی جزئی میگم. پس آموزش کمپرسور رو حتما ببینید بعد بیای سراغ مولتی بند کمپرسور. خب مولتی بند کمپرسور چیه؟ ببینید ما گفتیم که کمپرسور کاری که انجام میده اینه که میاد داینامیک های صدای ما رو کنترل میکنه. چطوری؟ مثلا من اینجا یک صدا دارم، یه دونه کمپرسور میارم، مثلا من این صدا رو میام میگم از اینجا برای من کمپرس کن، یعنی هر داینامیکی که از این خط آبی رد شد کمپرس بشه. میبینید که اینهایی که رد میشه رو داره برای من کمپرس میکنه. این یه کمپرسور ساده، یعنی دیگه کار به فرکانس های من نداره، کل صدا رو داره کمپرس میکنه. هر داینامیکی که از این مرز آبی رد میشه رو کمپرس میکنه. مولتی بند کمپرسور اسمش روشه، یعنی همون کمپرسوری که به صورت مولتی بنده. ببینید ما توی بازهای مختلف فرکانسی ویدیوشو قبلا گذاشتم. خیلی ساده. ببین من میتونم بیام بگم که فقط این باز از فرکانس های منو کمپرس بکن، اوکی؟ دیگه به بقیه بازهای فرکانسی من کار نداشته باشه، یعنی همون کمپرسور، ولی شما میتونی تعیین بکنی که کدوم فرکانس های صدات کمپرس بشه. تمام. مثلا من اینجا این الان داره فقط این بازه رو کمپرس میکنه، یعنی همین محدوده 290 هرتز تا 1100 هرتز، یعنی فقط این بازه. دیگه اینجاها رو برای من کمپرس نمیکنه، پایین تر از این محدوده رو کمپرس نمیکنه، چیزی که ما تو کمپرسور نداریم. ما تو کمپرسور همه بازهای فرکانسی رو با هم کمپرس میکنیم، نه اینکه اون بد باشه این خوبه، نه، کمپرسور همیشه بیشتر استفاده میشه. ولی یه وقت هست شما یه بازه خاص فرکانسی رو توی صداتون میخواید کمپرس بکنید، نمیخواید کل فرکانساتون کمپرس بشه. مثلا شما یه وکال داری که بخش بیس صدای خواننده همین مثلا محدوده 100 هرتز تا این حدود 400 300 هرتز، این محدودش هی بعض وقتا خیلی میره بالا. اینطور وقتا شما نمیخوای کل وکالتو کمپرس بکنی، فقط میخوای اون بازه فرکانسیش که هی بعض وقتا زیاد میشه اونجا رو کمپرس بکنی. میری سراغ مولتی بند کمپرسور، یه دونه بند اینجا میسازی و فقط اون بازه رو کمپرس میکنی. به همین راحتی کارت قشنگ راه میفته. حالا ممکنه یه سوالی برای شما به وجود بیاد که خب ما اکولایز رو داریم، یعنی ما با اکولایزر میتونیم بیایم اینجا یه دونه اکولایزر باز بکنیم و این بازه رو بیاریم پایین. باز اینجا جواب اینه که شما تو اکولایزر کلن اون بازه رو میاری پایین، یعنی دیگه این همیشه اومد پایین. وقتی هم که این بازه فرکانسی زیاده کمش کردی، وقتی هم که کمه بازم کمترش کردی. کلن من الان اینو 3 دسیبل آوردم پایین، چه وقتی که این 6 دسیبل بوده چه وقتی که 2 دسیبله، کلن 3 دسیبل من اینو کم کردم. ولی توی مولتی بند کمپرسور من تعیین میکنم که وقتی که رسید به فلان بازه فرکانسی بیاد پایین. اگه پایین بود دیگه کمپرس نشه دوباره بیاد پایین تر. شما تو اکولایزر این قابلیت رو ندارید، واسه همین ما میایم از مولتی بند کمپرسور استفاده میکنیم. بقیهش خیلی راحته. شما این پایینو که نگاه میکنی همون گزینه ها و المان هایی که توی کمپرسور داشتیم و اینجا هم داریم: ترشهولد، اتک، ریلیز، ریشیو، نی. حالا اینجا یه رنج داریم و یک سری آپشن های دیگه. اینا مال خود فاب فیلتر. شرکت های مختلف ممکنه یه سری آپشن ها رو روی پلاگیناشون کم و زیاد بکنن. اینها رو دیگه توضیحاتش رو میدونید. مثلا اینجا ترشهولد من روی منفی 18، یعنی اگر این بازه فرکانسی من
از 18 دسیبل رد شد کمپرس بشه. اگه به 18 دسیبل نرسید دیگه کمپرس نمیشه. شما تو اکولایزر وقتی کم میکنی کلن اون بازه رو کم میکنی، چه وقتی که میرسه به 18 دسیبل چه وقتی که هنوز نرسیده به 18 دسیبل، کلن اون بازه فرکانسی رو آوردی پایین. حالا خیلی کوتاه اینا هم بگم، یعنی این المان‌های اصلیمون مهمترینش همین ترشهولده که مرزیه که شما تعیین میکنی که داینامیک صدای من از چند دسیبل که رد شد کمپرس بشه. الان رو منفی 18 اگه به منفی 18 نرسه کمپرسور اصلا وارد عمل نمیشه، اگه برسه وارد عمل میشه. یه اتک داریم که میگه که وقتی وارد شد چند میلی ثانیه کمپرسور صبر کنه و بعد کمپرس بکنه. الان روی 20%، حالا نمیدونم این برای چی به درصد مینویسه فاب فیلتر، ولی اکثر کمپرسورها و مولتی بند کمپرسورها به میلی ثانیه یعنی با زمان برای شما مینویسن. یه ریلیز داریم که میگه وقتی صدا کمپرس شد، یعنی یه داینامیکی کمپرس شد، چند میلی ثانیه طول بکشه که کمپرسور برگرده به حالت اولش. ببین چقدر آروم برمیگرده. حالا اگر من اینو بیارم بالا خیلی سریع. یه ریشیو داریم که میگه چقدر صدا کمپرس بشه، یعنی اگر یک داینامیکی از منفی 18 دسیبل رد شد چقدر کمپرس بشه. الان یک حد میانه‌ای رو خودش گرفته، ولی اگر من اینو تا آخر ببرم بالا به شدیدترین حالت ممکن داره کمپرس میشه. اگر بیارمش پایین روی این یک بذارم دیگه اصلا انگار کمپرسور عمل نمیکنه. یک نی هم داریم که میگه چقدر کمپرسور نرم کمپرس بکنه یا چقدر سخت. اینا رو خیلی مختصر و سریع گفتم. چرا؟ چون ما قبلا توی آموزش کمپرسور با مثال قشنگ همه رو توضیح دادیم. حالا اینجا یه رنج هم داریم که تو این رنج تعیین میکنی که تا چقدر اجازه داره که بیاد پایین، یعنی محدودش رو مشخص میکنی. الان روی منفی 6 دسیبله. این کمپرسور فاب فیلتر 6 تا بند مختلف به شما میده که خیلی خوبه، یعنی بیشتر از 6 تا اصلا هیچ وقت فکر نمی‌کنم لازمتون بشه. ولی خود FL استودیو هم یه مولتی بند کمپرسور داره. اگر من الان پیداش بکنم، اینجا اینم مولتی بند کمپرسور خود FL که 3 تا بند مختلف به شما میده، لو بند، مید بند و های بند. همینطور که میبینید همون المانا دوباره ترشهولد، ریشیو، نی، اتک، ریلیز و گین. میگم اکثر کمپرسورها همینطورن. حتی ماکسیموس خودش یک جور مولتی بند کمپرسوره که تو آموزش ماکسیموس که قبلا گذاشتیم کامل در موردش صحبت کردیم. فوق العاده پلاگین بمبیه، یعنی ماکسیموس فیوریت منه. این از مولتی بند کمپرسور. خیلی مطلب ساده ایه. امیدوارم که کامل براتون جا افتاده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. مثل همیشه از کانال و از من حمایت کنید. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی میبینمتون.